20 گرم پودر ژلاتین و نصف لیوان آب رو با هم مخلوط میکنیم، هم میزنیم تا مواد خوب مخلوط شن با هم. بعد میذاریم روی حرارت غیر مستقیم بماریش میکنیم. 2 لیوان نشاسته با 1 لیوان آب و 1 لیوان شکر مخلوط میشه و هم میزنیم تا مواد با هم ترکیب بشن، نشاسته خوب حل بشه و از صافی ردش میکنیم تا یک دست بشه و مواد در داخلش رسوب نکنه. بعد اینکه اینو از صافی عبور دادیم، بعد میایم میذاریم روی حرارت مستقیم گاز. یه مقدار که پخت به این حالت که در اومد، یه خورده دیگه آب بهش اضافه میکنیم، چون که این باید 1 ساعت بپزه. اگه کمتر بپزیمش باعث میشه که بوی خامی نشاسته قشنگ مشخص باشه. کامل 1 ساعت میپزه و در حین پخت مرتب باید هم بزنیم، چون که گوله میشه اگه هم نزنیم. در این مرحله ماده ژلاتین که بماری کردیم و میریزیم، بهش اضافه میکنیم، خوب هم میزنیم تا مخلوط شه. کم کم این ماده ژلاتین هم آبش تبخیر میشه میره و سفت میشه. دوباره کره رو اضافه میکنیم بهش. مقدار مواد توی کپشن نوشته شده. در این مرحله وانیل رو اضافه میکنیم بهش. مقدار وانیل 1 قاشق چای خالی. در این مرحله گلاب رو هم اضافه میکنیم. وقتی به این مرحله رسید دیگه از روی حرارت بر میداریم، میذاریم یه مقدار خنک بشه، بعد میذاریم توی یخچال 1 رو بمونه که قشنگ خنک بشه و سفت بشه. بعد 1 رو که توی یخچال موند، همونجوری که میبینین چقدر سفت شده و حالت ارتجاعی داره. یه مقدار ازش ور میداریم. البته اول دستمو روغنی کردم، یه مقدار چربش کردم که به دستم نچسبه. بعد یه گردو میذاریم وسطش و توی پودر نارگیل میذاریم و این هم نتیجه کار. اینم از حالت ارتجاعیش که دوباره برمیگرده به حالت اولش. درست کنین، استفاده کنین، نوش جونتون.